استفاده از میکنم با توجه به اینکه حالا تایم اون ویدیو تموم شد، ادامه کارمون منتقل شد به این ویدیو جدید. خب پس ما دیدیم که میتونیم بیایم و به نوعی با توجه به حالا تایپ ویژوال سرور یا وی اسممون قابلیت ها رو کم و زیاد بکنیم برای خودمون. حالا بریم این مقدار با این قابلیت ها آشنا بشیم و اصلا ببینیم که اینا چی هستن. ما توی F5 یک مقوله ای داریم به اسم پروفایلینگ که حالا با همون دیده object بیس بودن F5 عملا داره میره جلو. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما میتونیم قدرتمون رو یا به نوعی فیچری که داریم اضافه میکنیم به تجهیز رو بیایم و با اضافه کردن پروفایل توی اون لایه بهش کم یا زیاد بکنیم. انواع پروفایل ها رو ما اینجا داریم، یعنی ما عملا یک سری پروفایل هایی داریم که برای سرویس هستن. یعنی ما اینجا داریم میبینیم که آقا اینها به یک نوعی یا به یک سرویسی مربوط میشن یا دارن به یک سرویسی کمک میکنن، یعنی داریم ما یک سرویسی رو میایم بهتر میکنیم برای اینها. و عملا اینها توی این لایه دارن کار میکنن. به طور مثال چی؟ مثلا ما میخوایم یک سرویس MQTT رو بیاریم روی تجهیزمون آپلود بکنیم، پس ما نیاز داریم که بیایم حالا یک MQTT پروفایلی رو که از قبل مثلا نوشته شده بیایم و به این پس بکنیم. عملا یک سری پروفایل ها رو خود تجهیز ما داره که نگاه بکنید. مثلا پروفایل HTTP2 یک سری ستینگ دیفالت خودش رو هم داره، یا مثلا پروفایل HTTP. خیلی از وقتا موقعی پیش میاد که ما میخوایم بیایم این پروفایل رو عوض بکنیم، ما باید بیایم و با استفاده ارسپری توی عملا F5 استفاده بکنیم. این قاعده ارسپری چی رو به ما میگه؟ میگه که آقا شما میتونی بیای هر پروفایل رو کاستوم بکنی واسه خودت، ولی شما یک پرنتی داری و میتونی بیای حالا هر اسمی بذاری، مثلا HTTP تو کاستوم، و حالا بیای هر کدوم این ستینگ هایی که میخوای اضافه بکنی. اگر میخوای بیای یک هدری رو اینزرت بکنی، مثلا ما توی HTTP2 هدر XHTTP2 رو خودمون داریم اینزرت میکنیم، عملا میتونیم بیایم و حالا کارهای دیگه هم روش انجام بدیم که حالا این قابلیت هایی که توی این هستش. این قاعده عملا پروفایلینگ دامنه وسیعی داره و چیزی که هستش اینه که حالا بر اساس نیاز رو میتونیم سراغ این بریم. مثلا اگر HTTP 3 هستیم یا کویک هستیم میتونیم بریم این استفاده بکنیم، یا خود HTTP، حالا با صفحه اینجوری میتونیم بریم سراغش، یا خود پروفایل HTTP رو اگه شما ببینید اینجا بسیار دامنه وسیع رو داره. شما میتونید بیاید متد هایی رو که دارید تو HTTP بیاید روی این بایند بکنید. یعنی چی؟ یعنی ما بیایم قبل از اینکه حتی ترافیک به ماژول های دیگه‌مون، ماژول های بالاترمون مثل وفمون برسه، بیایم زیر اون سرویسی که داره عملا ترافیک وب رو میده بیایم و متد ها رو عملا کم و زیاد بکنیم به واسطه HTTP پروفایلی که به اون VS داریم ما ارائه میدیم، یا کارهای شبیه به این میتونیم بیایم و استفاده بکنیم. پس ما میبینیم که اینجا توی تمامی اینها ما یک به نوعی ستینگ خاصی داریم که مربوط به همون هست. مثلا شما اینجا این قسمت HSTS رو میتونید بیاید کانفیگ بکنید روی پروفایل HTTP. حالا من نمیخوام وارد واقعا پروفایل بشم چون هر کدومشون حالا باید ما دیتیل قبل رو بگیم، حالا تاریخش رو بگیم و به نوعی کانسپتش رو بگیم، ولی به نوعی کار ما رو خیلی راحت میکنه و میتونیم بیایم و حالا به واسطه این بهش ارائه بدیم. ولی یه بخش دیگه از پروفایل ها هم هستن که این پروفایل ها مربوط به نوعی خود اون به نوعی ویژگی هستن. مثل چی؟ مثل SSL. ما وقتی که داریم توی به نوعی F5 صحبت میکنیم، ما گفتیم که F5 ما وسط ارتباط نشسته. پس چی؟ پس اینکه
دو تا سایت داره، میتونه بیاد تو هر کدوم این سایت ها، چه سایت ترافیکی داره سمت سرور میفرسته، چه سایت ترافیکی داره سمت کلاینت میفرسته، بیاد به واسطه همین پروفایل هایی که صحبت کردیم تغییراتی رو انجام بده. یعنی میتونه بیاد مثلا در خصوص SSL اگه داریم صحبت میکنیم، ترافیکی که داره با کلاینت میگیره رو یک SSL بگیره و ترافیکی که داره به سرور میفرسته رو یک SSL دیگه ای بفرسته سمت سرور. حالا مقوله هایی که هستش، یا اینکه اگه سرور ما یک اسکیمای SSL داره صرفا و SSL سلف ساین رو خودش، فقط باید اسکیماش پس بشه، میتونه با خود سرور SSLی صحبت بکنه ولی این سکیور صحبت بکنه و سمت کلاینت رو ما میخوایم بیایم آفلود بکنیم، یعنی ترافیک به نوعی SSL رو بارش از سرور برداریم. پس این بار رو باید F5 هندل بکنه و باید SSL رو داشته باشه، با کلاینت اینکریپت شده صحبت بکنه با سمت سرور به صورت پلی. میخوایم اینو الان بریم پیاده بکنیم. ما میخوایم به این سرویسمون عملا بیایم و به نوعی SSL اضافه بکنیم. ما میبینیم که این سرویس ما رو پورت 80، ما میریم یک 400 VS 463 هم بهش باین میکنیم. یک اسمی بهش حالا من میدم و اینجا یک 443 هم حالا بهش میدیم، یک پروفایلی بهش میدیم، ولی اینجا ما هیچ پروفایلی الان نمیتونیم بهش بدیم چون ما نساختیم چیزی که اینو بخوایم بهش بدیم. ولی میام بقیه کاراتون انجام میدم و حالا یک پولی رو هم بهش میدم. ولی اگه من بیام الان اینجا بزنم به نوعی روی این بزنم HTTPS یک، میبینید که هیچی اصلا جواب نمیده، چون اصلا SSLی پشتش نیست که بخواد بیاد و به من جواب بده. من کاری که میکنم چیه؟ اول اصلا باید بیام سرتیفیکیت رو ایمپورت کنم، بیام توی منوی ساب سیستم، توی ساب منو سیستم سرتیفیکیت منیجمنت و عملا اینجا میذارم. میتونیم به اینجا به صورت P12 بیاریم، میتونیم به صورت کی سرتیفیکیت بیاریم و باید بکنیم. یک سرتیفیکیت سلف ساین رو من درست کردم به اسم myserver.ir که میایم اینجا و به نوعی سرچش رو اینجا بهش میدیم، سرتیفیکیت رو دادیم، نشست و میایم حالا قسمت کی رو هم باین میکنیم و به نوعی این هم قسمت کی. وقتی که اینجا بشینه شما میتونید ببینید که خب اینجا عملا هم فول چینش نشسته هم داستانه دیگهش. حالا پس کار بعدیمون چیه؟ کار بعدیمون اینه که به یک پروفایلی باین بکنیم و این پروفایل باید کلاینت سایت باشه، چون ما داریم ثبت کلاینت رو هندل میکنیم. مای سرور داتا قاعده اسپری پرنتش کیه؟ کلاینت. چی رو میخوام تغییر بدم؟ کلید رو میخوام تغییر بدم. پس میام این قسمت رو میذارم روی کاستم و میام عملا این کار رو با حالا داستانی که خودم دارم انجام میدم. چون من اینجا عملا فول چینش رو نذاشتم، یه فول چینش نان هست چون صرف ساینه و عملا سی سرولی که خودم دادم. خب حالا کار دیگه ای که ما داریم چیه؟ این که آقا ما آی پی مای سرور داتای آر چی برمیگرده؟ من قبلا یه آی پی دیگه ای داده بودم، حالا الان باید درستش بکنم که آی پی با ترافیک دی ان اس ما بتونیم به تجهیزمون برسیم و اینجا الان این کار رو انجام یاری بکنه. خب سیو میکنم و بعد این رو میبرم توی اینجا. عملا این رو پیست
که بیام و عملا تو هاست خودم این رو تعریف کرده باشم که الان میبینیم داره درست برمیگردونه. پس من توقع دارم که بیاد این صفحه نوعی اونجا رو برگردونه، میبینم برنگردون، پس من یه ایرادی توی کارم دارم. توی اینجا ما میریم و اینجا بعد اینجا به این صورت هست که من پروفایل رو بهش ندادم و خب قاعدتا اونم نمیتونست بیاد و SSL برگرد مای سرور داتا. بله، یا کنید ما الان تونستیم بیایم و عملا ترافیکمون رو به واسطه SSL کردیم و تونستیم بیایم کار انجام عمل آفلودینگ رو با این موضوع انجام بدیم. عملا این به نوعی قابلیت به ما کمک میکنه که ببینیم چقدر تایم داریم. این قابلیت به ما کمک میکنه که ما بیایم و دو تا رفتار متفاوت داشته باشیم. یعنی میگم اگر ما اینجا یک سرویسی داشتیم که اسکیما SSL داشت، ما میتونستیم بیایم اینجا و عملا بهش سرور SSL بدیم و چیز دیگه ای، یعنی یک طرف با کلین صحبت بکنه، یک طرف هم با سرور بتونه حالا به صورت اینکریپت شده یا حالا با اسکیمایی که خودش داره صحبت بکنه. پس ما توی اینجا با این قابلیت هم آشنا شدیم. من آخرین موردیم که بگم اینه که این به نوعی آبجکت ویژوال سرور قابلیتی که داره به ما میده اینه که همه رو تجمیع میکنه. ما اینجا پروفایلینگ رو دیدیم و میریم تو جلسه بعدی میبینیم با آیرور و حالا LTP هم میتونیم به این باین بکنیم و حالا میتونیم پروفایل وف رو بهش باین بکنیم. حالا اینجا من واژه وف رو نیاوردم بالا و تمامی اینها زیر مجموعه آبجکت ویژوال سرور دارن به هم دیگه به نوعی کوریلیت میشن، کار میکنن و دارن با هم دیگه ارتباط میگیرن. موفق باشید، خدا نگهدارتون.